الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز، براتون اوقات خوبی را آرزو میکنم و اما بحث امروز ما همچنان در ادامه مبحثی است که هفته گذشته شروع کردیم. این موضوع بسیار مهمی هست، از اون جهت که همیشه جای بحث بوده، در عصرهای مختلف در زمانهای مختلف بحث کردن در این خصوص، هم صاحب فکران و صاحب نظران رو گفتن و هم به میان عامه مردم هم این منتشر شده. امروز مخصوصا با انتشار وسایل تواصل جمعی و ارتباط با مردم و وجود رسانه ها این قضایه بیشتر مطرح میشه و کسانی که شاید از خود مسلمانان به شیوهی برای در واقع جلو شبهه گرفتن خودشون باعث میشن که شبهه هایی رو وارد کنن و همچنین معاندین اسلام و مخالفین هم باز به قصد تشویه اسلام دارن این کار رو میکنن. امروز هم داریم در مورد جهانی بودن و شمول بودن و عام بودن برای همه زمانها و مکانها. قرآن کریم آیا مناسب هست برای هر عصر و زمانی بعد از اینکه 1400 سال از نزول قرآن گذشته؟ آیا همچنان این صلاحیت و این توانایی وجود داره که حلال مشکلات باشه و کتابی است برای همه زمانها، همونطوری که خود قرآن خودش رو معرفی میکنه و ما ادعای اون رو داریم که تا آخر دنیا این قرآن تنها کتاب آسمانی خواهد بود و همچنان مؤثر و فعال هست در هدایت انسانها و در اینکه سعادت رو به زندگی بشر اضافه کنه. مهمان گرامی برنامه جناب دکتر حبیب الله ضیایی هستند. عرض سلام دارم خدمتتون و از اینکه قبول زحمت فرمودید بسیار متشکرم. و علیکم السلام و رحمت الله. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و الصلاة والسلام علی سید المرسلین سیدنا و نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. من عرض سلام در خدمت بینندگان عزیز محترم به خدمت جناب علی در خدمتتون هستم. متشکرم. چیزی هست این از زمان مخصوصا در این عصر مطرح میشه، تعدادی از حالا روشنفکران به تعبیری که خودشون میگن روشنفکران دینی برای اینکه شبهه‌ای رو از اسلام دور کنن یا شبهه‌ای رو از قرآن کریم دور کنن صحبت‌هایی رو میکنن، گویا اینکه بعضی از احکام شرعی خاصی زمانی بوده و دیگه بعد اون زمان هیچ کاربردی نداره و حتی به تعبیر دیگری عام‌تر میگن بلکه احکام شرعی رو خاص زمان میدونن ولی احکام و مسائل اعتقادی رو برای همه زمانها و مکانها میدونن و حتی در بعضی از موارد هم تعبیرهای خاص امروز هم نیست، شاید در دهه‌های قبل هم بعضی از متفکرین رو گفتن که اموری مثل شیطان، مثل جن، مثل اینا سمبولیکن، تعبیرهای سمبولیکی هستن، واقعیت ندارن بلکه تعابیر سمبولیکی است که خداوند از شر به این تعبیر داده و از خیر به چیز دیگه ای تعبیر داده. اینا رو این گونه مطرح کردن. به خاطر همین لازم هست که نگاهی بندازیم ابتداً از نظر یعنی دینداران و مسلمانان، کسانی که به قرآن کریم ایمان دارن، باید از قرآن دلیل براشون بیاریم به این که آیا این قرآن کریم صالح هست برای همه زمانها و مکانها و احکامش ابدی هست و نصوصش ابدی هست؟ این مشکل یا بگیم این بحران فکری در این عصر یا در این قرن بیشتر ظاهر میشه شد برمیگرده به یک شکست سیاسی اجتماعی که جامعه اسلامی در عرصه های مختلف خصوصا در عرصه های علم و صنعت دچارش شد و این امر باعث شد که خیلی از کسانی که خودشون وابسته به دین هستند و دیندار هستند و در واقع میخوان دفاعی از دین کنند داخل این اشتباه یا خطا افتادن برای دفاع از حیثیت دین و نگهداری ارزش و جاودانگی این دینی که به عنوان دین خاتم شمرده میشه. از برخی از اینها معجزات رو نفی کردند، بعضی از اونها مسائل غیبیات رو به طور رمزی یا سمبولیک تفسیر کردند، برخی هم احکام و مسائل شرعی رو محصور در زمان و مکان
تفسیر کردن. همه این گونه دفاعهای بگیم به دور از حقیقت، شاید دلسوزی در پشتش بوده، ولی در کل در تعارض سریع با درون پیام درونی این قرآن هست. در این باب مطالب زیادی وجود داره. اولین نکته‌ای که ما جلسه قبل هم به اشاره کردیم این بود که گفتیم که الله متعال این بشر رو بدون هدایت شایسته نیست که بذاره. بله. و بلکه از مقام الهی هم این بحث به دور تصور میشه و در تعارض با مقام فرمان روایی پادشاهی رب ذوالجلال برای جهان هست. در نتیجه اونطوری که خود قرآن داره پیامبر رو معرفی میکنه به عنوان خاتم النبیین، یعنی این رسالتی که هدایت و سعادت بشر رو به همراه داره با این نبی ختم میشه. در نتیجه اولین نکته که ما داریم اینه که این ختم نبوت یک امر طی شده کاملا محرزی هست در دین که هیچ جای شک و شبهه‌ای وجود نداره. نکته دومی که وجود داره اینه که ما این نبی رو با نصوص صریح قرآن رحمتا للعالمین میدونیم و یعنی این رحمت برای عالمیان میدونیم این نبی رو، و در عین حال این شریعت یا این دین رو و این قرآن رو اقوم هدایتش رو میدونیم. این هذا القرآن یهدی للتی هی اقوم. خاتم هست، اقوم از جهتی هست، رحمت للعالمین خود نبیش هست. در نتیجه به طور طبیعی باید این تصور فرازمانی و فرامکانی تا قیامت همراه این دین باشه تا نقش خودش رو بتونه دین ایفا کنه، هدایتگری خودش رو، و به همین صورت سعادت و فوز، مسیر راه و فوز رو برای مردم روشن بکنه. یهدی به الله من اتبع رضوانه سبل السلام یخرجهم من الظلمات الى النور و یهدیهم الى صراط مستقیم. یهدی به الله، این هدایت این فعل مضارع هست، فعل مضارع مستمری هست که قانونی رو میرسونه، مثل قوانین دیگری که الشمس تجری لمستقر لها، حکایت از یک زمان حکایت از زمان نیست. مثل این گفتم الشمس تجری لمستقر لها ذالک تقدیر العزیز العلیم. الله متعال این کره، این منظومه شمسی رو در یک راستای معینی قرار داد با یک اصول و ضوابط خاصی و داره اون مسیر داره میره. این چیزی نیست که در یک ساعت، در 2 روز، در 1 ماه اتفاق بیفته و بعد تموم بشه. تا زمانی که جهان هست این نظام هم هست. این تعبیر دقیقاً در بحث هدایت بودن قرآن، یهدی للتی هی اقوم یهدی به الله من اتبع رضوانه وجود داره. نکته دوم این هست که نکته سومی که باز به این اضافه میشه اینه که اون الله متعال برای این که حیات جاویدانگی این قرآن تضمین بشه در بحث هدایت دهی تا قیامت، برخلاف بقیه ادیان که اتفاق افتاد، خودش تکفل حفاظت این کتاب رو بر عهده میگیره و میگه انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون. و جالب هم هست باز میاد با اسم فاعلی که وصف دائم رو وجود به اثبات میرسونه، باز هم تعبیر میکنه حفاظتی که عملا هم هیچ کتابی این ویژگی رو نداره. یعنی هیچ امتی نمیتونه ادعا بکنه که کتابی که من دارم دقیقاً همون کتابی است که در دست پیروان موسی بوده، عیسی بوده، در پیروان نمیدونم هر کدوم از انبیایی که به هر حال حالا چه اونها رو الهی بدونیم یا چه ندونیم، ولی مهم اینجاست که هیچ کتابی همچون قرآن و هیچ منبعی همچون سنت نبوی که اهل سنت بهش اعتقاد دارن مستند ثابت نیست که از کانال های مختلف و با کثرت روایت هم محفوظ هم مکتوب و اون هم با دقت کامل که یک مد 2 حرفی یعنی امتداد 2 حرفی تا 6 حرفی رو با هم بتونیم انتقال بدیم، غنه و نمیدونم اظهار و اخفا رو بدونیم انتقال بدیم تا معانی مختلفی که باز در قالب کلمات وجود داره. این در هیچ کتاب این اتفاق نیفتاده و
و نخواهد افتاد اصلا. حتی با وجود قرائات مختلف، قرائات هم با هم در قرائت مختلفن اما در اصل یکی هن. یعنی تفاوت ها اینقدر جزئی هست در قرائات های مختلفن. خود قرائات دلیل باز هم بر حفظ قرآن هست. خود قرائات به معنای این که حتی اون توسع یا اون وسعت تلفظی که در زمان پیامبر مجاز دونسته شد، حتی اون رو هم انتقال دادن که این رو میتونید با لهجه این قبیله به این صورت خونده میشه، این همزه مثلا نرم خونده میشه یا این همزه اظهار میشه با لهجه قریش مثلا. بله. حتی این رو هم انتقال دادن اونجایی که وسعت معنوی دلیل بر حفظ این خود دلیل بر حفظ هست که به این جزئیات یعنی حتی اونجایی که اختلاف داره در بعضی از قرائات در واقع اختلاف اصواته، یعنی این لهجه ها هست، لهجه های فن صوتی که وجود داره، دیگه مد رو چقدر باید بکشی، جای دیگه مد رو نمیکشه اصلا. در اول مثلا بعضی از قرائات ورش و قالون و اینا میبینی مد متفاوت است با اونی که در قرائت حفص است. به تناسب این حرف اون آیه که اشاره داره و اون حدیثی عرض کنم اشاره داره به اینکه این قرآن بر 7 حرف نازل شده، علی 7 احرف. خود این دلیل بر این هست که قرآن رو الله متعال بر رسول خودش از طریق جبریل که نازل میکنه با القاء عملی این عمل صورت میگیره که با اشکال متعدد انتقال پیدا میکنه و این انتقال هم به بقیه منتقل میشه عملا. و این تعدد هفتگانه خب روش بحث گسترده ای هست که آیا این 7 در زبان عربی و در اصطلاح قرآن آیا به معنای مون هفتگانی عدد هست یا 7 رو میشه 7 لهجه یا 7 گویش یا 7 رمزی هست. ولی در واقع اون چیزی که با این 7 با 7 قرائت 7 ارتباطی نداره، چون قرائت 7 اون چیزی هست که بعدها روایات متواتر از طریق قراء به ما رسیده که با 7 مشهور شده. قرائت 10 هم ما داریم ولی به ارتباطی با اون 7ی که در حدیث اومده نداره. ولی در کل مهم اینجاست، نکته خیلی جالب که باید بهش توجه کرد اینه که با وجود این که این قرائات گویش های مختلف زبان عربی و گویشور عربی رو در بر داره، با وجود این تعصب قومی قریش باعث نشد که بیان بقیه گویش ها رو حذف کنن و بگن حق نداری شما با این گویش مثلا قرآن رو تلاوت کنید، بلکه چون ایمان داشتن به این کتاب و ایمان داشتن به این که این حکم الهی هست که به این صورت هم خونده میشه همزه، به این صورت هم خونده میشه، به این صورت هم فعل مضارع با مخاطب باشه یا توسط لغوی باشه یا ضمیر مخاطب کم مثلا تم این آخرش با سکون باشه یا ضمه باشه. این قرائات در معنا خیلی کمک میکنه به فهم آیات قرآن کریم، زیاد میکنه کم نمیکنه، یعنی نقصی در فهم قرآن کریم ایجاد نمیکنه. همونطوری که در مثلا در قرائت حفص داریم اطعام مسکین، اما در قرائت ورش و قالون داریم اطعام مساکین و این خود به خود یعنی تعبیر جدیدی رو، معنای درست در اصل همون ذاتش همون معناست، مسکین و مساکین، فقط تفاوت در جمع و مفرد بودنش هست، ولی این یک معنای جدید رو اضافه میکنه که شاید کسی تصوری کنه اگه مفرد بود، کسی یک تصور کنه که بله فقط کافی به یه نفر غذا بدی میشه کفاره روزه‌ای که میگیری، ولی در حالی که اگه به تعداد روزهایی که روزه نگرفته یا به تعداد فقرایی که وجود دارن میتونه توزیع کنه روی فقرا و افراد متعددی. میان برنامه رو میبینیم، برمیگردیم خدمت شما. بینندگان عزیز با ما بمونید، توقفی میکنیم و برمیگردیم.
با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. در بخش اول صحبتمون بخشی از دلایلی که برای اینکه قرآن کریم صالح هست برای هر زمان و هر مکانی و تضمین کننده سعادت بشر در هر زمان و مکانی هست و جوابگوی نیازهای معنوی و نیازهای هدایتی انسان ها و فکری انسان ها هست، برای هر زمانی این صلاحیت رو داره و در هر مکانی هم این صلاحیت رو داره. دلایل رو گفتیم، دلایل دیگری هم وجود داره در این باب. بله، دلایل بسیار است. از جمله مثلا آیه سوره انعام هست که الله اکبر شهاده قل الله شهید بینی و بینکم اوحی الی هذا القرآن لانذرکم به ومن بلغ اینکم لتشهدون ان مع الله آلهة اخرى قل لا اشهد قل انما هو اله واحد و اننی بریء مما تشرکون. در این آیه هم دقیقاً بحث مبانی فکری و اعتقادی رو در اینکه ابلاغ این دین فقط برای کسانی نیست که در همون صحنه یا در همون عصر وجود دارن، بلکه من بلغ میاد استمرارش در هر عرصه زمانی این اتفاق میفته و به همین صورت این اصل یا این اصول پایدار دعوت دینی رو یا کلن پیغام الهی رو باید بپذیرن. هم در زمان پیامبر میگه لانذرکم، یعنی شما اونایی که در زمانش بودن، و من بلغ، اونایی که بعد از شما بهشون خواهد رسید این قرآن. به همین صورت ابتدای سوره جمعه هم هو الذی بعث فی الامیین رسولا منهم یتلو علیهم آیاته و یزکیهم و یعلمهم الکتاب والحکمه و آخرین منهم لما یلحقوا بهم. بله. و آخرین منهم لما یلحقوا بهم، و افراد دیگری که بعد از اینها خواهند اومد و نسل‌های بعدی. خب اینها این هم باز در پیرو نقش قرآن هست. بعث فی الامیین رسولا منهم یتلو علیهم آیاتی، همین کتاب همین قرآن هست که تعلیم و تزکیه و رشد فکری و رفتار و سلوک بشر رو در بعد داره، فقط نه تنها در اون است بلکه و آخرین منهم لما یلحقوا بهم و مجموعه دیگری که اینا بعداً خواهند اومد تا قیامت این موضوع استمراری خودش رو داره. به همین صورت ما در کل خطاب قرآنی یک خطاب زنده‌ای هست که این خطاب زنده مثل این میمونه که شما هر موقع این رو بردارید شخص شما رو مخاطب قرار میده. این ذات این اسلوب و این سبک خطابی قرآن بیانگر فرا زمان و فرا مکان بودنش هست و این یکی از دلایل اعجاز قرآن کریم هست که برای ببینید قرنها قبل این کتاب نازل شده بر مردمانی که در عصر خودشون میزیستند، با فرهنگ و آداب خودشون، با مجتمعی که درش اوضاع خاصی حاکم بوده و اصلا ملتی که فرهنگ خاصی رو داشتن با فرهنگ ملت دیگری متفاوت بودن، ولی این قرآن همچنان نه تنها برای اون ملت، برای هر ملت دیگری در هر جای این کره خاکی باشه سازگار هست و جوابگو هست. خیلی مهمه. ما این قرآن نازل شده بر کسانی که در جزیره العرب بودن، در حجاز بودن و اونایی که آداب و فرهنگ خاصی رو داشتن، بر اونها نازل شده. اونم 1400 سال قبل، بیش از 14 قرن از اون گذشته. خود اون حجاز الان فرهنگ دیگری داره، از لحاظ فرهنگی متفاوت شدن، همونایی نیستن، یعنی الان آداب و معاشرت دیگری جای اون رو گرفته که حالا خوبی و بدی این آداب و معاشرت ها رو حرفی درش نداریم که بعضی از آداب بوده در زمان جاهلیت بهتر بوده از آدابی که امروز وجود داره و برعکسش هم وجود داره، ولی باز این قرآن تضمین کننده خوشبختی برای انسان. جالب هست که ما با گذشت زمان و پیشرفت علم هرچی جلو میریم زنده بودن مفاهیم قرآنی رو بیشتر در میابیم. ما یک بخش اعجاز علمی قرآن داریم که در ارتباط با وصف جهان هست، وصف آفرینش هست که این بخش مستقله که خب بیانگر این هست که مصدر این کتاب رب ذوالجلالی بوده که و هست یا کلام الهی هست که اسرار این خلق رو خودش گذاشته و خودش میدونه
این کار نبی نبوده که 14 قرن قبل که هیچ گونه ابزار علمی وجود نداشته بتونه به این صورت وصف دقیق مثلا جو زمین رو بکنه یا طبقات زمین رو بکنه یا منظومه شمسی رو بکنه. به هر حال یه بخش دیگری وجود داره در ارتباط مسائل فرعی که شما اشاره فرمودین، مسائل شرعی جزئی. به عنوان مثال گوشت خوک. خب گوشت خوک آزمایشگاهی نبوده که بیاد بین انواع مختلف گوشتی که در اون زمان وجود داره بیاد بینشون تفکیک ایجاد بکنه که این گوشت این ضررها رو داره، در نتیجه استفاده کردن از این گوشت درست نیست یا باید اینو استفاده نکنه، ولی این گوشت درست هست. گوشت‌های مختلفی که عموما در شریعت حلال یا حرام مقرر شده، اون موقع همچین امکاناتی نبوده، ولی الان ما میتونیم راحت وقتی که میگه دم یا خون حرام هست، بله، دم خون ریخته شده مصفوح، الان این علم خیلی راحت این خون رو میتونه تحلیل کنه که این خون اصلا آیا استفاده کردن خون به طور خوراکی چه ضررهایی داره و چرا این شریعت این کارو کرده. یا به همین صورت گوشت خوک ما میتونیم در ارتباط مثلا خمر بگیم خب بحث تاثیرگذاری عقلش. در اون زمان مثلا خون رو میپختن و میخوردن. الان هنوز هستن اقوامی، الان اقوام زیادی هستن که خون رو میپزن در همراه وقتی که ذبح میکنن بله خون رو جداگانه میگیرن و میپزن. الان هم اقوام زیادی هستن که این کار رو انجام میدن. در کل بحث موضوع مهمی که وجود داره این هست که احکامی که در اون زمان اومده، خیلی از این احکام با وسایل علمی که با تجربه بشری امروز ما بهش رسیدیم و میتونیم درست اون رو تفسیر و تحلیل کنیم و بگیم این واقعا حرام بودنش محرز هست یا نباید از استفاده کرد، این رو 14 قرن پیش دین میاره و برامون تبیین میکنه. در نتیجه این خودش دلیل بر این هست که پیام الهی یا پیام این قرآن یا حجت بودن و آیه بودن این قرآن تا قیامت مستمر خواهد موند. خیلی جالب هست همین واژه آیه که من اشاره بهش کردم، این واژه آیه در قرآن کریم جزو کلید واژه هایی هست که ما مشاهده میکنیم. یعنی خود قرآن رو تقسیم بر آیات میکنیم و در درون این آیه مفاهیم هم آیه هست. بله. نبین لکم نفصل لکم نتلو علیکم آیاتی، این تفصیل آیات، این آیه که خود قالب قرآن هست در درون خودش آیات مختلفی از شریعت، آیات مختلفی از تکوین کائنات میاره و آیات مختلفی از نظام تقدیری که الله متعال بر سر خلائق آورده میاره، اموری که اصلا هیچ راهی برای پی بردنش نبوده. مثلا قومی به عنوان قوم عاد، پیامبر از کجا آوردن این قومی رو داره که همچنین زندگی داشتن؟ امروز هست که داره در کنکاش‌های مختلف بیاد بیرون که بله این قومی وجود داشته، در این منطقه یمن بوده و به این صورت با این عذاب هم یا با این اتفاق هم از بین رفته. همه اینها بیانگر این هست که آیه بودن این کلام الهی تا قیامت ادامه پیدا خواهد کرد. بر حسب رشد فکری، رشد علمی باز هم آیه خواهد موند. یعنی مخاطب انسان هست و در هر عصری انسان با رشدی که پیدا خواهد کرد باز هم با همون زمان مخاطب خواهد بود. با همون زمان خیلی چیزی جالبی رو یکی از علمای معاصر مطرح کرده بود، میگفت که ما یک در قرآن کریم اصطلاحاتی داریم. به عنوان مثال وقتی قرآن کریم در ارتباط با عدالت و انصاف میاره، واژه‌های معینی رو انتخاب میکنه که هیچ گونه ظلمی به بشر نمیشه در حساب کتاب الهی. اندازه مثلا مثقال ذره یا قطمیر. میاد میگه که الان ما بیاییم کوچکترین ذره یا کوچکترین وزنی که در حساب سیستم علمی معاصر وجود داره رو بخوام تعبیر قرآنی بکنیم، یعنی بخوایم یه تعبیر عربی بکنیم، در عربی براش واژه‌ای بیاریم
و بخوایم معادل گری کنیم، بگیم معادل یک واژه‌ای میخوایم که دقیقاً بگه کمترین وزنی که امروز ما میتونیم که الان میتونیم اون رو در نظر بگیریم، میگه عیناً دقیقاً میاد همون واژه‌ای میاد که قرآن انتخاب کرده. هیچ کلمه دیگه در قرآن در زبان عربی ما این موقعیت رو نمیده که ما اون تعبیر علمی رو باش داشته باشیم. این زنده بودن قرآن تا اشاره به زبان عربی و اینکه قرآن به زبان عربی نازل شده. بعضی از یعنی حالا متفکرین هم در عالم عربی هستن هم در شاید فارسی زبان هم حتما هستن، قرآن رو زبان عرب نمیدانند، یعنی به اینکه هدف اینه که این زبان عرب هست، بلکه این زبان مکه هست، زبان قرآن هست فقط. یکی از متفکرین فکر کنم علی الحویرینی هست، فیلسوف سعودی، که نقطه جالبی رو میگه این میگن که بله مردم مکه به زبان اول از یمن اومدن و عربی اومده اونجا و کم کم عربی یاد گرفتن و معرب شدن و بعد قرآن رو به زبان اون میگه. نه، اصلا این گونه نیست، بلکه زبان مکه یک زبان خاصه و این زبان خاصی که وجود داره زبان همه عرب نبوده این گونه. اگه این قرآن به زبان مثلا مردم یمن نازل میشد، الان باید به شکل زبان مردم یمن حرف میزدیم، یا الان به شکل زبان مثلا اهل مکه این گونه حرف نمیزنن و همه حرف زدن های عرب دستخوش تغییر و تحول شده، ولی قرآن همون فرهنگ خودش رو حفظ کرده و به همون فرهنگ است و خداوند خواسته این زبان بمونه. در دنیا اصلا کلا قانونی در زبان شناسی ما داریم که میگه که زبانها مثل موجودات زنده هستند که ایجاد میشن، رشد میکنن، به بلوغ میرسن، دوباره مرحله تناسل رو طی میکنن و از بین میرن. این دنیا این سیستمی که الله متعال گذاشته اینطوری است که ما زبانهای بسیار زیادی داریم که از بین رفته کلا، بقای نیست ازش تولید شده و حتی به خاطر مجاورت بودن کنار زبانها با هم دیگه یک زبان جدیدی تولید میشه، زبان دیگه تولید میشه. ببینید از مثال اگه عرض کنم، مثلا زبان فارسی و زبان ترکی کنار هم زندگی میکنن، کم کم با معاشرت زیاد تعدادی از لغات وارد زبان ترکی میشه، تعداد زبان لغات ترکی وارد فارسی میشه، یه چیزی جدیدی به وجود میاد که اگر برگردیم به قرنهای قبل این گونه حرف نمیزدن، نه اون ترکای قدیم اونطوری حرف میزدن و نه این فارسای قدیم به این شیوه حرف میزدن. این جدید به خاطر معاشرت ایجاد شده. یه بخشش بحث تأثیر و تأثیر بین زبان هاست، یک بخش زاینده بودن زبان ها هست که یک زمان مادر بوده، از این زبان های مختلفی منشعب شده، اون مادر دیگه از بین رفته. الان ما اثری از زبان مادر نداریم. مثلا زبان سانسکریت زبانی هست که کتاب های وجود داره آثاری از سانسکریت، ولی زبان سانسکریت الان در هند به عنوان یک زبان رسمی کسی اون رو نمیشناسه. زبان اوستا ما کتابی که داره اوستا هست، ولی اون زبان الان وجود نداره، ولی از اون لهجه‌های مختلف فارسی از اون نشأت گرفته شده است. به همین صورت مختلف نکته‌ای که وجود داره در ارتباط با زبان قرآن. جالب امروز باید کسایی اگه بخوان به زبان مثلا فارسی باستانی حرف بزنن، اولا تعداد بسیار معدودی هستن که اونم حرف نمیزنن بهش، بلکه میدونن بخونن اون چیزایی که وجود داشته و از بین رفته کلا. از بین رفته. همه زبان‌ها اینجوری است و حتی در عرصه های کوتاه زمانی شما الان زبان انگلیسی که عمر زیادی هم نداره، اگر شما اشعار شکسپیر رو بخواید مثلا تفسیر کنید با یک انگلیسی زبان امروز، باید مراجعه کنه به فرهنگ لغت و براش خیلی مشکل است. با وجود کلمات زیادی است که امروز به کار گرفته نشده. بسیار متشکرم. یک توقف دیگه می‌کنیم. بینندگان عزیز، توقفی می‌کنیم و برمیگردیم. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. در دو بخش از صحبت‌های امروزمون پرداختیم به دلایلی بر این که قرآن کریم برای هر زمان و هر مکانی مناسب هست و با گذشت زمان نه تنها
از دور خارج نمیشه، با گذشت زمان حقانیت این قرآن و قدرت اون برای اینکه بتونه سکان هدایت انسان ها رو به دست بگیری بیشتر ثابت می شود و معجزه بودن اون از هر جهتی هر روز به روز شکوفاتر، آشکارتر و واضحتر می شود. داشتیم در مورد خود اینکه به زبان عربی نازل شدن قرآن صحبت می‌فرمایید. بله. زبان قرآن رو الله متعال با یک بگیم نمونه بی سابقه حفظ کرد. ما نکته خیلی عجیبی رو داریم در این کلام که الله متعال چطوری این زبان، چون خود قرآن حفظ شد. حفظ درون مایه این قرآن بدون زبان عربی امکان پذیر نبود. زبان عربی هم که زبان قوم بود. محفوظ ماندن این زبان بدون امکانات پژوهشی یا علمی اون زمان واقعا کار بگیم محالی بود. من نمونه خیلی ساده بهتون بگم. بحث صدا، صداها به طور طبیعی قانون زبان شناسی میگه که صداها به طور طبیعی با در مدار زمان دچار تغییر و تحول میشه. یعنی یک صدایی رو داریم، یک آوایی یا یک حرفی رو در ما میگیم داریم، این حرف تبدیل به حرف دیگه میشه. مثلا حروفی که از حلق تلفظ میشه عموما به سمت جلو میاد، یعنی در مدار تاریخ این نمونه هایی دارن از زبانهای قدیم تا زبانهای جدید که همون زمان به این منتقل شده. در نتیجه تنها راهی که وجود داره زبان با صداها محفوظ بمونه ضبط کردن اون صداها هست. و ضبط هم که بکنید باز جلوی مردم رو نمیتونید بگیرید که شما باید اینطوری تلفظ کنید که پدر تلفظ میکرده این کار رو انجام نده، این اشتباه رو نکن. ولی مشاهده میکنیم که سیبوی یک انسان عجمی هست، یعنی اصالتش فارسی هست. این میاد آواهای زبان عربی رو طوری توصیف میکنه که امروز با پیشرفته ترین وسایلی که وجود داره، وسایلی که علمی که میتونه صدا رو وصف بکنه، اون میاد وصف دقیقی میکنه. امروز ما هنوز کسی نتونسته یک کلمه اضافه کنه بر اون وصفی که سیبوی در قرن دوم انجام داده. بله. و اصلا کار عجیبی صورت گرفته در بحث علم تجوید. وقتی که نگاه میکنید در علم تجوید وصف حرفها، این حرفها چه وصفی رو دارن و ادا کردن اون، بس اینه که این علم در هیچ جای دیگه نیست. در همون علم خاص مسلمان ها هست و خاص قرآن کریم و عجیب کارهایی روی این کردن. آواهای مختلف، تا آواها رو هم حفظ کردن و صداهایی که خونده میشه. تمام کسانی که در زبان عربی در کار ثبت و ضبطش انجام دادن قراء قرآن بودن. یعنی کلا زبان عربی در سفره قرآن محفوظ مونده. کسایی در این حال که جزو ائمه لغت هست جزو قراء هست. به همین صورت ابو عمرو بن علا استاد سیبوی جزو بزرگترین قراء هست. پس سیبوی در واقع انتقال خیلی جالبه، خیلی تخصصی هست، تخصصی رفته جلو. و اونایی که قراء بودن الزاماً فقیه نبودن، الزاماً نمیدونم اصولی نبودن، ولی در این علم خودشون به عنوان تخصص کار کردن و خدمت بزرگی رو به امت اسلام کردن و امروز جزو نقاط خیلی جالبی هست برای اینکه مسلمان‌ها باید بهش افتخار کنن که چنین علمی وجود داره و واقعا هم عجیب هست. یعنی من ندیدم حقیقتا جای دیگری خلیل ابن احمد احتمام ورزیده باشه. در اصلا بس فقط من و شما نیست، پژوهش‌های زبان شناسی معاصر این رو اعتراف میکنه، میگه این معجزه از غیر طبیعی هست که در اون زمان اینا به این صورت تونستن در عرصه‌های مختلف، فقط نه بحث آوا، چون بحث آوا یک رده هست از وصف زبان، میاد جلوتر در بحث فرهنگ سازی لغت، یعنی الفاظ لغت رو محفوظ کردن. استاد سیبوی خلیل ابن احمد اصفراینی کتاب العین رو تدوین میکنه. این کتاب العین یک معجزه ای است از معجزه‌های الهی که بر دست این انسان ایجاد شده. میاد بر اساس یک محاسبه ریاضی تمام الفاظ زبان عربی رو جمع میکنه و از بادیه معناشو ثبت میکنه.
یعنی محصور کردن زبان یعنی در قالب لغت که این ثلاثی هست، رباعی هست، خماسی، این حد اعلاش هست. بعد این قلب میشه ثلاثی که از 3 تا حرف داره، میتونه این 3 حرف اول جلو پس پیش بشه، هر 3 میشه 6 تا. به همین صورت با حرکاتی که وجود داره با اسلوب قلب این کاربرد داره. اگر این رو مثلا کتبه رو بکته کنیم، تکبه کنیم، اینو عقب جلو کنیم، کار رفته گشته توی داخل بادیه، آیا این کاربرد داره؟ کاربرد این چیه؟ شما چطوری اینو استفاده میکنیم بدون امکاناتی که داشته؟ نه این لپتاپ ما رو داشته، نمیدونم امکانات ضبطی و صوتی رو داشته، حتی کتابت، امکانات کتابت قلم و کاغذ ساده ای که امروز هر دست از هر انسانی هست رو به اندازه کافی نبوده. اینا چطوری تونستن این کار انجام بدن که کتابش الان جزو بزرگترین کتاب‌ها و بزرگترین مراجع لغوی هست؟ برای چی؟ و کیم یک فیروز آبادی یک کار تقریبا آماری کرد در مورد قرآن کریم، چیزی شبیه همین انجام داده. خیلی چیز جالبی هست. اونم تمام کلماتی که هر سوره قرآن رو یکی یکی بررسی کرده، چقدر چه حرفایی توش هست، تعداد حرفایی که وجود داره و محورهای این سوره چیه. خیلی چیز جمع و جوری، البته خیلی موسع نیست، 5 مجلد فکر کنم. اونم باز کار عجیبی، یعنی در زمانی که امکانات کم بوده کارهای عجیبی رو انجام داده. امکانات کم بوده یک جهت. بخش دوم وجود داره اینه که هیچ گونه طمع مالی هم نبوده، ساپورت مالی هم نبوده که الان اگه بیولوژی هست ساپورت میکنن که آقا شما این کار انجام بده، برات ما تکفلتون میکنیم یا هزینه شما پرداخت کنیم. از هیچ گونه نه چاپی میکردن، چاپی صورت میگرفت که بگیم کتاب چاپ شد حق. و چیز جالبی که وجود داره در این زمان دقت علمی کمتره، در اون زمان دقت علمی بسیار زیاد بود. امروز امکان داره که معلومات رو در اختیار یک برنامه نویس قرار بدن و همه این رو به شکل برنامه نویسی کنه بدون اینکه بدون این چیه، بدون اینکه این رو بفهمه اصلا. ولی در اون زمان نه، اون کتابی که فراینی نوشته یا کی یا فیروز آبادی نوشته خودش فهمیده چی می‌نویسه. برحال همه اینها دلایل زیادی وجود داره در این باب که همشون خلود به جاودانگی این دین رو میرسونه و روز به روز این دلایل آپدیت میشه، بروز میشه بر حسب پیشرفت علمی بشر. باز اگر انسان برگرده به دین و به منابع دینی و به تأمل بکنه در اصول و قواعد شرعی که ائمه و علما گذاشتن، خواهد دید که واقعا این کتاب و این قرآن خالد و جاویدان هست و برای همه هست و خواهد بود و حجت. ویژگی‌های خاص دیگری هم وجود داره برای قرآن کریم که در واقع نیاز به بحث مطول داره این موضوع. اینکه خود سخت بودن هم از طرف خداوند میفهمه آسان هست، ولی در واقع وقتی که ما میبینیم این گونه هم آسان نیست، به این معنی که یک انسانی بتونه بر قرآن احاطه داشته باشه. اون احاطه و چیز رو اون قرآن به عبارت دیگری خداوند کنوز این قرآن رو به کسی میبخشه که اهلیتش رو داره، به کسی میبخشه که تلاش میکنه، مجاهدت میکنه، زحمت میکشه براش. همینطوری نیست هر کسی بتونه به این درجه برسه. این خودش بازم دلیل بر این هست که کتاب زنده هست. بله. خیلی نکته جالبیه، کتاب زنده هست. زنده بودن کتاب، شما یک کتابی رو لله المثل اعلی کتابی رو می‌نویسید، کتاب چاپ میشه، در اختیار همه قرار میگیره، هر کسی خودش میخواد میخونه، حفظ میکنه، نمیخونه، به هر حال هر طوری که میخواد. ولی یک کتاب هست که زنده هست، یعنی مرتبط باز رساننده این کتاب هست. یعنی شما از این کتاب به هر اندازه با صاحب این کتاب ارتباطتون بهتر باشه، از این کتاب برای بیشتر میگیرید. درست. این چیز در هیچ کتاب شما نمیتونید پیدا کنید. بگی که مثلا کتاب صرف، نحو، نمیدونم فیزیک، شیمی، شما اگر با صاحب این کتاب ارتباط داشته باشید یا نمیدونم اون رو تداعی کنید در ذهن خودتون، فهم این کتاب براتون آسان‌تر خواهد شد. همین چیزی ما در هیچ کتابی نمیتونید ادعا کنیم. تنها کتابی که میشه این درش وجود داره واقعا و عملا هم این اتفاق میفته و هر خواننده هم این حس رو میتونه به دست بیاره، این کتاب هست، به خاطر اینکه مسترش رب العالمینی هست که خزائن علمی جهان در اختیار او هست، چون اون پدید آورنده این جهان هست و این کتاب رو چون او فرستاده و پیام او هست، برایش هیچ حدی نمیشه قائل شد و برای هر کسی هم نقطه جالبی رو اشاره کردید که اینکه کسی که صاحب این کتاب رو بشناسه، باش ارتباط خوبی داشته باشه،
فهمش از کتاب بیشتر میشه. اما هر کتاب دیگری اگه نویسندش هم بشناسی، باشم رابطه خوبی هم داشته باشی، الزاما این گونه نیست کتابشون میفهمی. مثلا به ذهن و ذکاوت و به ذکاوت و به چیز دیگه داره اصلا، ولی این گونه نیست. و از طرف دیگه از جمله اعجازهای این خود لذت بردن از تلاوت اون و تأثیری که بر روی کسی داره حتی اون رو نمیفهمه، معنیش رو نمیدونه. و امروز ما در جهان امروز ما درصد کمی هستند که به نسبت جمعیت مسلمانان درصد کمی هستند که میفهمند قرآن کریم چی میگه. اما عموم مسلمانانی که اصلا زبانشون عربی نیست، یا فارسن یا کردن یا ترکن یا عجمن به عموم، یعنی در هند و پاکستان و بنگلادش و بقیه کشورهای دیگه وقتی که میخونن خیلی هم قرآن میخونن اما معنیش رو نمیدونن، ولی بهره از این قرآن کریم بهشون میرسه. یکی از داستان خیلی زیبایی هست که از علمای هند کنفرانسی داشته تو هند، در اون موقعی که اتحاد ملی صورت میگیره بین مسلمان ها و غیر مسلمان ها. بعدشون در ابتدا یک قاری قرآنی، قاری مسلمانی رو فرسته تا ابتدا بکنه با تلاوت قرآن. این کارو میکنه، بقیه اعتراض میکنن، میگن نشد که این که ما به هر اتحادی کردیم تا اینکه تبعیضی بین مقابل شما بخونی خب ما شما کنیم. خب خیلی شما هم کتابتون رو بخونید. موندن چی بخونن؟ جالبه. این ما میخونیم شما بخونید. شما بخونید. چی بخونن؟ چطوری بخونن آخه؟ هیچ کتابی نیست که به این صورت در این سطح، یعنی یک کتابی باشه که بشه ازش آهنگ ساخت. نه اون آهنگی که به این موزونی، به این زیبایی، با این زیبایی و پیام. من شما خیلی من گاهی اینطوری گذرا از گوش میگذره یک از موسیقی، مثلا موسیقی معینی، آوازی ببینی که جمله‌ای که خوند و با اون آهنگ سازی کردن فقط چقدر زحمت کشیدن، خالی هست، هیچ چی نداره. یعنی اونو بیارید زیر ذره ببین چی گفتی، یعنی چی این چه دردی میخوره، چه دردی میخوره، چی نیست داخلش، خالی توهی هست. نه خیلی عجیبه، یعنی سخت ترین احکام شرعی رو میشه با آهنگ خوند. نظام، قانون، در مورد خلقت هستی، در مورد خیلی قضایای دیگه، در مورد مثلا شلاق زدن به زانی، در مورد بقیه همه اینها رو میشه به آهنگ خونده. عبدالباسط مثلا با اون صدای زیباش همه اینها رو خونده و بله ده ها قاری. عبدالباسط همه میشناسن، اسمشو میگم. به انتهای برنامه امروز رسیدیم. از حضورتون بسیار متشکرم جناب دکتر حبیب الله ضیایی و از شما بینندگان عزیز که این لحظه با ما بودید. بسیار متشکرم. در ادامه همین موضوع هفته آینده در بحث دیگری که مرتبط به قرآن کریم هست مهمان خانه‌های شما خواهیم بود. منتظر ما باشید در هفته آینده همین برنامه. و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.